اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والذاریات ذروا. سوگند به بادهایی که خاک را می پراکند. فالحاملات وقرا. و سوگند به ابرهایی که بار سنگینی از باران را با خود حمل می کنند. فالجاریات یسرا. و سوگند به کشتی‌هایی که به آسانی بر روی دریاها در حرکتند. فالمقسمات امرا. و سوگند به فرشتگانی که کارها را تقسیم می کنند. انما توعدون لصادق. بیگمان آنچه به شما وعده داده شده قطعا راست است. و ان الدین لواقع. و یقینا روز جزای اعمال واقع شدنی است. والسماء ذات الحبك. قسم به آسمان که دارای راه‌ها و ستارگان زیباست. انکم لفی قول مختلف. بیگمان شما کفار در گفتار مختلف و گوناگون هستید. یؤفک عنه من افک. کسی که در علم الهی از خیر و نیکی دور نگه داشته شده است، از ایمان آوردن به آن دور نگه داشته می شود. قتل الخراصون. مرگ و لعنت بر دروغ گویان. الذين هم في غمرة ساهون. کسانی که آنان در غفلت و جهل فرو رفته اند. یسألون ایان یوم الدین. پیوسته میپرسند روز جزا کی خواهد بود. یوم هم علی النار یفتنون. همان روزی که آنها بر آتش عذاب میشوند. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. و به آنها گفته می شود عذاب خود را بچشید، این همان چیزی است که برای آن شتاب داشتید. ان المتقین فی جنات و عیون. در روز قیامت مسلماً پرهیزگاران در باغها و چشمسارهای بهشت هستند. آخذین ما آتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنین. و آنچه پروردگارشان به آنها عطا فرموده دریافت کرده اند، بیگمان آنها پیش از این در دنیا نیکوکار بودند. كانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون. آنها بخش اندکی از شب را می‌خوابیدند و به نماز و نیایش مشغول بودند. و بالاسحار هم یستغفرون. و در سحرگاهان آمرزش طلب می‌کردند. و فی اموالهم حق للسائل والمحروم. و در اموالشان برای سائل و تنگ دست محروم بهره و حقی بود. و فی الارض آیات للموقنین. و در زمین عبرت و نشانه هایی برای اهل یقین است. و فی انفسکم افلا تبصرون. و نیز در وجود خودتان آیا نمی بینید؟ و فی السماء رزقکم و ما توعدون.
و رزق و روزی شما و آنچه به شما وعده داده می شود در آسمان است. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. پس سوگند به پروردگار آسمان و زمین که آن وعده ها حق است، همان گونه که شما با یکدیگر سخن میگویید. هل اتاك حدیث ضیف ابراهیم المکرمین. ای پیامبر، آیا خبر مهمانان گرامی ابراهیم به تو رسیده است؟ اذ دخلوا علیه فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون. آنگاه که بر او وارد شدند و گفتند سلام، ابراهیم در جواب گفت سلام و با خود گفت گروهی ناشناس هستید. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. پس پنهانی به سوی همسرش رفت و گوساله بریان شده فربهی برای آنها آورد. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. سپس آن را به آنان نزدیک کرد و گفت آیا نمیخورید؟ فأوجس منهم خیفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام علیم. پس چون دید دست به سوی غذا دراز نمی کنند، از آنها احساس ترس و وحشت کرد. آنها گفتند نترس، ما فرستگان پروردگار توییم، و او را به تولد پسری دانا بشارت دادند. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. آنگاه همسرش سار فریاد زنان پیش آمد و به صورت خود زد و گفت من پیرزنی نازا هستم، چگونه فرزند میزایم؟ قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. فرشتگان گفتند پروردگار تو این چنین فرموده است و بیگمان او حکیم داناست. قال فما خطبكم أيها المرسلون. ابراهیم گفت پس ای فرستادگان خدا، کار و مأموریت شما چیست؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. فرشتگان گفتند بیگمان ما به سوی قومی مجرم و گناهکار فرستاده شده ایم. لنرسل عليهم حجارة من طين. تا سنگ هایی از گل بر سر آنها فرود آوریم. مسومة عند ربك للمسرفين. سنگ هایی که نزد پروردگارت برای اسرافکاران نشان گذاری شده است. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. پس کسانی از مؤمنان را که در آن شهرهای قوم لوط بودند پیش از نزول عذاب بیرون آوردیم. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. و جز یک خانه از مسلمانان در آن شهرها نیافتیم. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. و در آن شهرهای ویران شده
نشانی روشن برای کسانی که از عذاب دردناک میترسند بر جای گذاشتیم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. و نیز در داستان موسی نشانه و عبرتی است هنگامی که او را با دلیلی آشکار به سوی فرعون فرستادیم. فتولى بركنه وقال ساحر او مجنون. پس فرعون با قدرت و لشکر خیش روی گرداند و گفت این مرد جادوگر یا دیوانه است. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. آنگاه او و لشکریانش را گرفتیم و آنان را به دریا افکندیم در حالی که او سزاوار سرزنش بود. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. و نیز در داستان قوم عاد نشانه است هنگامی که تند بادی بی خیر و برکت بر آنان فرستادیم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. تند بادی که بر هیچ چیز نمیگذشت مگر اینکه آن را مانند استخوان پوسیده میگرداند. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. و همچنین در داستان قوم ثمود نشانه است هنگامی که به آنها گفته شد مدتی کوتاه از زندگی بهره‌مند شوید که تنها 3 روز فرصت دارید. فعتوا عن امر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. آنگاه آنها از فرمان پروردگارشان سرپیچی کردند پس صاعقه آنها را در بر گرفت در حالی که آنان به عقوبت خود نگاه می کردند. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. چنان بر زمین افتادند که توان برخاستن نداشتند و نتوانستند برای خود انتقام بگیرند. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. و قوم نوح را پیش از این هلاک نمودیم زیرا آنها قومی بدکار و فاسق بودند. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. و ما آسمان را با قوت و قدرت عظیم بنا کردیم و بیگمان بر وسعت پهناوری آن تواناییم. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. و زمین را گستردیم پس چه نیک گستراننده ای هستیم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. و از هر چیز جفت آفریدیم شاید شما پند گیرید. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ای پیامبر بگو پس به سوی خدا بگریزید بیگمان من از جانب او برای شما هشدار دهنده ای آشکار هستم. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. و معبود دیگری با خدا قرار ندهید
به راستی من از جانب او برای شما هشدار دهنده ای آشکار هستم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. همچنین بر پیشینیان آنها هیچ پیامبری نیامد مگر اینکه گفتند او جادوگر یا دیوانه است. اتواصوا به بل هم قوم طاغون. آیا آنها یکدیگر را به آن سفارش کرده بودند؟ بلکه آنها مردمی طغیانگر هستند. فتول عنهم فما أنت بملوم. پس ای پیامبر از آنها روی بگردان که هرگز تو سزاوار ملامت نیستی. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. و پیوسته پند و تذکر بده زیرا که بیگمان پند و تذکر مؤمنان را سود میبخشد. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. و من جن و انس را نیافریدم مگر برای اینکه مرا عبادت کنند. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. هرگز از آنها روزی نمیخواهم و نمیخواهم که مرا اطعام دهند. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. بیگمان خداوند است که روزی دهنده است و او قدرتمند استوار است. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. پس بیشک برای کسانی که ستم کردند بهری از عذاب است همانند بهره یارانشان از ستمگران پیشین، پس نباید شتاب بکنند. فویل للذین كفروا من یومهم الذی یوعدون. پس وای بر کسانی که کافر شدند از روزشان که وعده داده میشوند.